انور قرقاش دیپلمات اماراتی و مشاور دیپلماتیک رئیس امارات متحده عربی امروز راهی تهران شد، با عباس عراقچی دیدار کرد و در خلال این دیدار بعد از یک هفته نامه دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا رو به دست عراقچی سپرد تا او به علی خامنه ای برسونه. که این تصاویر این دیدار هستش، نامه‌ای که چند روز بود خیلی ها دنبالش بودن و امروز صبح بود که عباس عراقچی خبر این رو داد که یک نفر از نمایندگان کشورهای عربی قرار این نامه رو بیاره، که بعد مشخص شد که انور قرقاش هست، دیپلمات اماراتی که با نامه راهی تهران شده. اما بعد از همزمان با این دیداری که انور قرقاش با عباس عراقچی داشت تا نامه رو تحویل بده، علی خامنه‌ای در بیت خودش دیدار داشت با دانشجوهای حکومتی یا دانشجویان طرفدار حکومت و توی اون دیدار دوباره اومد گفتش که ما با دولت فعلی آمریکا مذاکره نمی‌کنیم. مدعی هم شد که ما اگر بخوایم بمب اتم بسازیم آمریکا نمیتونه جلومون رو بگیره. بعضیا در داخل همون مسئله مذاکره رو هی تشدید میکنن. آقا چرا جواب نمیدید؟ چرا مذاکره نمیکنید؟ چرا نمیشینید با آمریکا باشیم؟ من میخوام عرض بکنم اگر هدف از مذاکره رفع تحریم، مذاکره با این دولت آمریکا رفع تحریم نخواهد کرد. یعنی تحریم ها رو بر نمی‌داره، گره تحریم ها رو کورتر خواهد کرد، فشار رو افزایش خواهد داد. مذاکره با این دولت فشار رو افزایش خواهد. من چند روز قبل از این توی صحبت مسئولینم گفتم مطالب جدید رو مطرح میکنن، طبقات جدید رو مطرح میکنن، مطالبات زیاده خواهانه جدید رو مطرح میکنن. مشکل بیش از اون چی که امروز هست خواهد. مذاکره بنابراین هیچ مشکلی رو حل نمیکنه، هیچ گره‌ای رو باز نمیکنه. در مورد سلاح هسته‌ای که ای گفته میشه نمیذاریم ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. ما اگر میخواستیم سلاح هسته‌ای درست کنیم آمریکا نمیتوانست جلو ما رو بگیره. اینی که ما سلاح هسته‌ای نداریم و دنبال سلاح هسته‌ای هم نیستیم به خاطر این است که خودمون نمیخوایم، به دلایلی که این دلایل رو قبلا این دلایل رو گفتیم، بحث کردیم. خودمون نخواستیم، ولی اگه خودمون میخواستیم اونا نمیتوانستن جلو ما رو بگیرن. بله، به دلایلی هم که داره ازش صحبت میکنه فتوای روح الله خمینیه که گفته بود بمب اتم حرامه. اما در یه سطح بالاتر، یه سطح گسترده‌تر، در سطح بین‌المللی همچنان دیپلماسی منطقه‌ای و بین‌المللی بر سر مسئله برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ادامه داره. وزارت خارجه چین اعلام کرده که قرار نشستی در پکن برگزار بشه، نشست سه‌جانبه‌ای بین چین، روسیه و جمهوری اسلامی، و گفتن که محور این نشست تحولات اخیر در برنامه هسته‌ای تهران و مذاکرات احتمالی برای کاهش تنش‌های بین‌المللی خواهد بود. از طرف دیگه سرگئی لاوروف وزیر خارجه روسیه یک مصاحبه ای رو داشته. در اون مصاحبه گفته که نشونه‌هایی وجود داره که آمریکا برای جمهوری اسلامی یک پیش‌شرطی رو گذاشته واسه مذاکره و اون پیش‌شرط همینه که جمهوری اسلامی از حمایت نیروهای نیابتیش در منطقه دست برداره. بریم با هم صحبت‌های لاوروف رو ببینیم. Is Iran part of the current negotiations as well? On the peace negotiations when it comes to Ukraine, does that include other geopolitical issues? On Ukraine. Yes, so as President Putin and President Trump are talking, is it purely about Ukraine or could it include other geopolitical interests for Russia? No, we discussed the situation in the Persian Gulf. We discussed the joint comprehensive action program on Iran nuclear issue. We are in favor of restoring the regional program from which the Americans dropped during the first Trump government. There are some contacts on the European side. We would be in favor of resuming the format which developed the original deal endorsed by the Security Council.
which is France, Germany, UK, US, Russia, China, and Iran. We'll see how it goes, but what is worrying is that there are some indications that the Americans would like this New Deal to be accompanied by political conditions, insisting that there should be some verifiable arrangement for Iran not to support groups in Iraq, in Lebanon, in Syria, anywhere, which I don't think is going to fly. Look, all countries of this region in the Gulf, all of them have influence beyond the borders of their kingdoms, emirates, Northern Africa. They undertake quite a number of programs, humanitarian, economic programs. They mediate a lot. Sudan, for example, and domestic crisis in Sudan is being handled one way or another by some players in the Gulf. So to say that everybody has this right to project influence, except Iran, I don't think it's realistic. بله، ما همراه میشیم با آقای جاناتان سایه، تحلیلگر سیاسی، برای بررسی ابعاد بیشتر این موضوع. درود بر شما جناب سایه. یک هفته زمان برد در قرن 21 تا نامه‌ای از دونالد ترامپ به مقامات جمهوری اسلامی برسه و اون هم توسط یک دیپلمات اماراتی. چرا انقدر طول کشید و چرا باید امارات حامل نامه ترامپ باشه به تهران؟ با درود. با این حال که روسیه آمادگیش رو برای میانجیگری بین تهران و واشنگتن نشون داده بود، اما این پیام از سمت مسکو به ایران نرسید. روس‌ها هم به نظر میاد که خیلی خوشبین نیستن و به آمریکا گفتن که شروط مذاکره رو تا حدی که میشه کم بکنه. پس به نظر میاد که امریکا به فشارهای روسیه خیلی اعتمادی نخواهد داشت و شرایط داره به نظر پیچیده‌تر پیش میره. در این حال هم آقای روبیو هم به تناقض‌ها در اظهارات مقامات جمهوری اسلامی اشاره کرده که از یک سمت امور خارجه پیام میده که حاضر مذاکره بکنه، از یک سمت دیگه رهبری میگه که پیام دیگری میده. برای همین این دورویی دیگه کارساز نیست، چون ترامپ برخلاف اوباما سیاست آشکاری داره و اهل دیپلماسی مخفی نیست. آقای سایه، لاوروف رو نمیدونم الان سخنرانی شما مصاحبهش رو گوش دادین یا نه، دفاع کرده بود از جمهوری اسلامی، حتی از نفوذ منطقه‌ای جمهوری اسلامی دفاع کرده بود. خامنه‌ای ساعتی پیش در سخنرانی خودش برای دانشجوهای طرفدار حکومت گفته بود که دولت ترامپ قابل مذاکره نیست، مذاکره با دولت ترامپ چیزی رو عوض نمی‌کنه. شما ارزیابیتون از شرایط چه هست؟ شرایط قراره به چه سمتی بره؟ ببینید، در همین راستا هم سیاست خامنه‌ای که یک مدت میگفت نه جنگ نه مذاکره دیگه کارساز نخواهد بود، چون ایالات متحده اروپا صبرشون به اتمام رسیده، چون داره شرایط به سمتی پیش میره که جنگ به جمهوری اسلامی تحمیل خواهد شد و توانایی رو ندارن که آیا انتخاب بکنن یا نه. حالا سوال اینجاست که آیا آقای ترامپ بلوف میزنه یا خیر؟ درسته که مثل هر رئیس جمهوری رجزخونی میکنه، ولی این دفعه اوضاع متفاوته. با توجه به رزمایش‌های نظامی مشترک بین اسرائیل و آمریکا، نشانگر اینه که تهدیدهای واشنگتن این سری واقعا جدی ان. از یک جنبه دیگه هم بخوایم نگاه بکنیم، اروپا در کشوندن پرونده هسته‌ای از آژانس به شورای امنیت خیلی جدی‌تر از سری قبل و حتی جدی‌تر از آمریکا هم بوده. خیلی صحبت بود راجع به فعال کردن مکانیزم ماشه، ولی به نظر میاد ترامپ حتی منتظر این مکانیزم ماشه هم نخواهد بود و فکر میکنه این پروسه زیاد طولانی میشه. با توجه به اینکه صبور نیست برای مبارزه با ایران، به نظر میاد که خیلی سریعتر میخوان به یک راه حلی برسن و توپ رو در زمین ایران گذاشتن. خب اون وقت نقش چین و روسیه چی میشه؟ الان میبینیم که چین و روسیه هم دارن با ایران یا با جمهوری اسلامی یک مانور مشترک دریایی برگزار میکنن.
نکته اینجاست که چین و روسیه هر دو با توجه به همین نکته‌ای که خود شما عنوان کردین همواره در واقع حمایت کردن از سیاست‌های جمهوری اسلامی، سیاست‌های منطقه‌ای و حتی جمهوری اسلامی توانی این رو داشته باشه که موشک‌های بالستیکش رو نگه داره. اما ما چیزی که از جمهوری خواهان و از خود آقای ترامپ کابینه شنیدیم اینه که دوست دارن به یک قراردادی خیلی منسجم‌تر و گسترده‌تر از برجام سال 2015 دستیابی پیدا کنن. برای همین توقع اینه که یک برجامی داشته باشن که از دفعه قبل‌تر محدودتر باشه و نکات اساسی‌تر رو در واقع در پیکر خودش نگیره خیلی خوشبینانه به نظر نمیرسه. ما داریم به سمتی پیش میریم که خواسته های دو سمت واقعا با هم متناقضه و ترامپ هم خیلی آشکارا عنوان کرده که زیر بار این محدودیت ها نمیره و حاضر نیست امتیاز بده. برای همین فشارهایی که از پکن و مسکو میاد به نظر نیست که این سری بخواد. آقای عیسایی خیلی کوتاه، اگر خیلی کوتاه در دو کلمه اگه به من پاسخ بدید ممنون میشم. شما به ادامه این شرایط رو بیشتر به حمله نظامی نزدیک میبینین یا به مذاکره؟ کاملا داریم به سمت حمله نظامی نزدیکتر میشیم. خیلی واقعا اینکه تونستن یک 3 مانور در عرض 2 هفته انجام بدن با توجه به پیام‌هایی که میفرستن از این سمت هم خامنه‌ای کوتاه نمیاد، داره شرایط به سمت بحرانی شدن پیش میره. خیلی سپاسگزارم از شما جاناتان سایه، تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی که همراه ما بودید در میز خبر. سپاس از شما. زنده باشید. اما ظاهرا مسعود پزشکیان هم اومده در مورد روابط بین الملل صحبت کرده. بله، دیروز در دیداری که با اعضای مجمع کارآفرینان داشت، اول اومد گفت که خب ما با کسی دعوا نداریم و جنگی نداریم، اما چند جمله بعدش مواضعش رو عوض کرد و با آقای ترامپ به نوع دیگه رئیس جمهور آمریکا صحبت کرد. بریم ویدیوشو با هم ببینیم. بالاخره ما با دنیا باید رابطه داشتیم. ما نمیخوایم با کسی قهر کنیم، با کسی دعوا کنیم، ولی قرار نیست با ذلت سرخم بکنیم در مقابل کسی. با عزت به قولی میگه میمیریم ولی با ذلت نمیسازیم. با عزت بشینم با عزت حرف میزنیم، ولی تهدید بکنه بعد اون کاری که با اون زلنسکی کرد واقعا آدم شرمش میاد. اصلا یکی واسه اینجوری با تو برخورد کنه قابل قبول نیست که بیان بگم ما به شما دستور میدیم اینجوری نکنید، اینجوری نکنید، اینجوری نکنید، ما اله میکنیم. مثلا من نمیام با تو، هر غلطی دلت میخواد بکنی برو بکن. زلنسکی در چند جمله یهوی اصلا همه چیز تغییر کرد. اما اصلا استاد تناقض‌گویی ان، یعنی میگم خب دیروزم مارکو روبیو گفته و وزیر خارجه آمریکا هم گفته و تو اینا گفته‌های علنی و پنهانیشون هم با هم دیگه متناقضه. میان پشت سر در یه چیزی میگن، آره پشت پرده یه چیزی میگن، جلوی پرده علنی یه چیز دیگه دارن میگن. اما اینکه این تناقض‌گویی در واقع اونم در چند جمله چه نشانه چه چیزی هست، ما امشب من به خاطرش آقای مصطفی رشیدی رو تحلیلگر مسائل ژئوپلیتیک رو دعوت کردم که همراه ما بشن که ما بتونیم در این رابطه از ایشون بپرسیم و بیشتر بدونیم. درود بر شما. درود بر شما. ممنون که امشب همراه ما هستید. من به عنوان سوال اول میخواستم از شما بپرسم که دلیل این تناقض‌گویی، حالا چه در رئیس دولت 14ام چه در سایر مقامات جمهوری اسلامی رو در چه میبینید؟ آیا این یک آشفتگی سیستماتیکه یا دارن در واقع تلاش میکنن زمان بخرن؟ واقعیت اینه که جریان اصلاح طلبی که در چند ماه گذشته تونستن باز بر اریکه قدرت بشینن برای یک پروژه دیگر تعریف شده بودن، یعنی برای اینکه ترامپ اگر رأی نیاورد اینها بتونن با دولت دموکرات به یک نتایج و مذاکراتی برسن. ولی بعد از رأی آوردن ترامپ و شرایط کاملا محکمی که ترامپ برای اونها تعریف کرده، این دولت تاریخ انقضاش به پایان رسیده. فراموش نکنیم با رفتن ظریف، یعنی استعفای اجباری ظریف و استیضاح آقای همتی، دولت پزشکیان به پایان رسیده و الان در یک بحران بزرگ است. حتی احتمال استیضاح خود پزشکیان در ماه‌های آینده وجود داره. به هر حال اون چیزی که من میبینم یک وجه اشتراکی بین سیاست اروپایی‌ها و جمهوری اسلامی است. حالا درسته که در خیلی از چیزها با هم متفاوت هستند، اما جمهوری اسلامی و اتحادیه اروپا سیاست تحمل رو باز در قبال ترامپ ادامه میده. اما واقعیت اینه که ترامپ تنها یک رئیس جمهور نیست. حتی اگر دوره 4 ساله قبلش رو میدیدیم بله، ولی الان ترامپ با تغییراتی که ایجاد کرده و با وضعیت جدیدی که در دنیا وجود داره، از یک طرف مسئله 7 اکتبر
و حمله تروریستی که به اسرائیل شد و باب یک گفتمان امنیتی سیاسی جدید رو در منطقه باز کرده و از سمت دیگه مسئله تهدید بسیار فوری چین که نیاز هست که ایالات متحده چین رو کنترل بکنه، پیوند دو گفتمان سیاسی امنیتی در سطح بین المللی و یک سیاست و گفتمان منطقه‌ای که به هم متصل شدن، عملاً ترامپ رو از سطح اون ترامپی که در 4 سال قبل بود هم فراتر برده و سیاست تحمل ترامپ یک اشتباهه، چون من اعتقاد دارم بعد از ترامپ این گفتمان ادامه پیدا میکنه و باید هم اتحادیه اروپا تکلیفش رو مشخص کنه، از جمله در فشار گذاشتن جمهوری اسلامی و به رسمیت شناختن سپاه به عنوان یک گروه تروریستی که بخشی از اون فشار ترامپ، یکی از مواردش اینه که اینا مجبور بشن سپاه رو در لیست تروریستی قرار بدن و دولت پزشکیان دقیقاً سیاست تحمل و اون رجزخونیایی که وجود داره میخوان این 4 سال بگذره اما اتفاق نمیفته. ما مکانیزم ماشه رو داریم، بحث تهدید فوری رو داریم، تا تابستون احتمال حمله نظامی بسیار قوی است، یعنی گزینه‌ای فعلا روی میز نیست. و اون ویدیوی قبلی هم که از نظرات وزیر خارجه روسیه بود، واقعیت اینه که روسیه و چین میخوان این گفتمان حفظ بشه چون دارن از این وضعیت سود میبرن، اما ترامپ به دنبال اینه که زمین بازی رو تغییر بده، همونطور که روسیه داره تحمیل میکنه که 4 استان استراتژیک رو از اوکراین ببره. جمهوری اسلامی بخشی از معامله با روسیه از روسیه این مواضع رو نشون میده، اما ما در هفته‌ها و ماه‌های آتی خواهیم دید که چطور اوکراین و جمهوری اسلامی با هم معامله خواهند شد. سپاس از شما جناب مصطفی رشیدی، تحلیلگر مسائل ژئوپلیتیک که امشب همراه ما بودید. درود بر شما.